برای بافت این رومیزی من از کانوای کارتوپولاف کتان که 100 گرم و 230 متر هست و قلاب شماره 4 استفاده کردم. قلاب مناسب برای این بافت دقت کنید قلاب شماره 3 تا 3.5 هست، ولی من چون دوست داشتم که این بافتم حالت لخت داشته باشه از این قلاب بزرگتر استفاده کردم و یک کلاف و نصف، حالا با توجه به اندازه رومیزی که میخوایم ببافیم، یعنی من خودم یک کلاف و نصف استفاده کردم، حالا شما با توجه به اندازه میزتون باید اندازه نختون رو هم مشخص کنید. اگر میزتون بزرگه قطعا 2 تا کلاف رو میخواد و اینکه متراژ روی نخ هم مهمه. سعی کنید که از همین کانوای کتان استفاده کنید که قطعا کارتون بهتر میشه. ببینید برای شروع کار ما 76 زنجیره میزنیم. روی 3-4 تا زنجیره اضافه تر هم من زدم. خب زنجیره ها رو میزنیم و شروع به بافت میکنیم. خب ما زنجیره ها رو میزنیم، دقت کنید 5 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. این نخی که روی قلاب هست کاری به این نداریم، جدا از این 5 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3 4 و 5. از این قسمت زنجیره ها این زنجیره آخر من هست. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. روی زنجیره 12 قلابم رو وارد زنجیره میکنم. حالا نخهای روی قلابم رو 2 تا میبافم. ببینید نخ بکشی بیاریم به سمت بالا. الان مجموع نخها 2 4 5 6 و 7 هست. حالا نخها رو با هم 2 تا میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا رو ما بافتیم. یک زنجیره میزنیم. حالا اینجا 4 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3 4. از همین بافتی که اینجا ما داریم از این قسمت پایین این 2 تا نخ رو میگیریم، این و این. حالا 2 تا دوباره بافتمون رو یکی میکنیم. 1 2 3 4 5. نخ رو دور قلاب یک زنجیره میزنیم. حالا 3 تا نخ دور قلاب میندازیم، یعنی کم میشه. این بود 5 تا، این 4 تا. 3 بار 1 2 3. دقت کنید از همین نخی که ما بافتیم از این قسمت پایین این 2 رشته نخ رو میگیریم و بافتمون رو 2 تا یکی میکنیم. 1 2 3 4. یک زنجیره میزنیم. حالا 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. این 2 رشته نخ رو میگیریم، بافتمون رو 2 تا یکی میکنیم. یک زنجیره میزنیم. حالا 1 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. این 2 تا پایه رو میگیریم و بافتمون رو تکمیل میکنیم. خب دوباره یک زنجیره میزنیم. حالا از این طرف شروع به بافت میکنیم. پس 1 بار نخ رو دور قلاب میندازیم کنار همین پایه. دقت کنید همینجا اینجا پایمون رو میبافیم و تکمیل میکنیم. یک زنجیره میزنیم. 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. این پایه‌ای که بافتیم کنارش. 1 2 3. 1 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. حالا 3 بار نخ رو دور قلاب میندازم. 1 2 3 4. یک زنجیره. حالا 4 بار نخ رو دور قلاب میندازم. 1 2 3 4 و این پایه رو اینجا میبافم. 1 2 3 4 و 5. خب هیچ زنجیره ای ما نمیزنیم. از قسمت پایین دقت کنید 1 2 3 4 روی زنجیره پنجم یک پایه دوبل میبافیم. پس 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم روی این پایه، یعنی
زنجیره پنجم از این قسمت پایین. ببینید این زنجیره رو ما بافت زدیم، مشخصه. بعد از اون شروع به شمردن میکنیم. 1 2 3 4 5. قلاب رو وارد بافت میکنیم. حالا نخهای روی قلاب رو دو تا یکی میکنیم. 1 2 3. خب الان اولین گل رو ما بافتیم. بعد از اینکه این قسمت پایه دوبل رو بافتیم، میخوایم دوباره این بافت رو تکرار کنیم. پس 5 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3 4 5. دقت کنید از قسمت پایین این پایه‌ای که بافته شده کاری بهش نداریم. از اینجا شروع به بافت شمردن میکنیم. 1 2 3 4 5. روی پایه پنجم قلاب رو وارد بافت میکنیم. نخ رو از این زیر عبور میدیم. حالا دو تا نخهای روی قلاب رو یکی میکنیم. 1 2 3 4 5 6. یک زنجیره میزنیم. 4 بار نخ رو دور قلاب میندازم. 1 2 3 4. از اینجایی که ما بافت زدیم دقت کنید این دو تا نخ آخر، یعنی این و این، قلاب رو میبریم زیر این دو تا رشته نخ اصلی رو از این زیر عبور میدیم. حالا دو تا پایه ها رو یکی میکنیم. 1 2 3 4 و 5. خب یک زنجیره 3 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3. از این قسمت بافت این دو تا پایه رو میگیریم. دو تا پایه ها رو یکی میکنیم. 1 2 3 4. نخ دور قلاب 2 بار نخ دور قلاب میندازیم. 1 2 3. یک زنجیره 1 بار نخ دور قلاب و یک پایه از این قسمت میبافیم. دوباره یک زنجیره. میخوایم این طرف رو کامل کنیم. یک زنجیره، یک حلقه نخ دور قلاب میندازیم. از همینجا شروع به بافت میکنیم. این میشه پایه اول. یک زنجیره میزنیم. 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. اینجا بافته میشه پایه همون. 1 2 3. یک زنجیره میزنیم. 3 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. این پایه رو میبافیم. 1 2 3 4. پایه آخر رو که میخوایم ببافیم 4 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3 4. ببینید پایه آخر ما اینجا هست. نخ رو از اینجا وارد بافت میکنیم. حالا دو تا پایه ها رو میبافیم. 1 2 3 4 و 5. هیچ زنجیره ای ما نمیزنیم. الان پایه من یک مقدار کشیده شده. حالا شما سعی کنید یک دست ببافین. هیچ زنجیره ای نمیزنیم. فقط 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. از این قسمت پایین این پایه‌ای که بافته شده از قسمت بعدش، پایه بعدی 1 2 3 4 روی پایه پنجم، یعنی اینجا قلاب رو وارد بافت میکنیم. دو تا نخهای روی قلاب رو یکی میکنیم. این میشه پایه دوبل ما. دوباره میخوایم این بافت رو تکرار کنیم. 5 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3 4 5. از قسمت پایین روی زنجیره پنجم 1 2 3 4 5، یعنی اینجا قلاب رو وارد بافت میکنیم. دو تا پایه ها رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6. یک زنجیره 4 بار نخ دور قلاب. 1 2 3 4. از این قسمت پایین این دو رشته نخ رو میگیریم. دو تا پایه ها رو میبافیم. 1 2 3 4 5. یک زنجیره میزنیم. 3 بار نخ دور قلاب این دو رشته نخ رو میگیریم. 1 2 3 4. یک زنجیره 2 بار نخ دور قلاب. 1 2 3. یک زنجیره 1 بار نخ دور قلاب و آخرین پایه رو از این قسمت ما میبافیم. خب دوباره یک زنجیره میزنیم. از اینجا شروع به بافت میکنیم. 1 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. این پایه رو از اینجا ما میبافیم. یک زنجیره 2 بار نخ دور قلاب اینجا بافته میشه. 1 2 3. یک زنجیره 3 بار نخ دور قلاب. 1 2 3. اینجا بافته میشه. 1 2 3 4. یک زنجیره. حالا 4 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3 4. آخرین پایه هم اینجا هست که بافته میشه.
دقت کنید ما از این طرف بافت که میخوایم ببافیم این اولین پایه رو اگه دقت کرده باشیم 5 بار نخ رو دور قلاب میندازیم، ولی از این طرف که قرینش رو میخوایم ببافیم 4 بار این کار رو انجام میدیم. خب یعنی از این طرف این میشه 5 4 3 2 1، از این ور کاهش پیدا میکنه. خب حالا هیچ زنجیره‌ای نمیزنیم، 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم، 1 2 از قسمت پایین 1 2 3 4 روی زنجیره پنجم پایه دوبلمون رو میبافیم. ببینید بافت به این صورت میشه. خب این قسمت ها رو ما میبافیم. در نهایت هم باید 5 تا از این خونه ها داشته باشیم. خب من الان این 5 تا گلبرگ رو بافتم، 1 2 3 4 و 5. آخرین پایه‌ای که ما از این قسمت باید ببافیم یه دونه پایه دوبل هست از قسمت پایین، 1 2 3 4 5 روی پایه پنجم اینجا رو میبافیم. خب اینجا چند تا نکته بهتون بگم. یکیش اینه که اگر بافتتون دستتون یعنی سفته و از قسمت پایین 5 تا خونه‌ای که جا میذارین و حس میکنین که در حین بافتتون داره جمع میشه، این 5 تا پایه رو تبدیل کنین به 7 تا. یعنی از این قسمت پایین روی پایه هفتم پایه های دوبلتون رو میبافین یا 7 تا زنجیره رها میکنید، مدل رو روی پایه هفتم شروع میکنید. این یک نکته بود. برای اینکه گلبرگاتون بزرگتر بشه، اگر بخواید پهنای کار بیشتر بشه، به ازای تعداد زنجیرهایی که از این قسمت پایین در نظر میگیرین، مثلا 5 تا دیگه ما زنجیره اگر اضافه تر در نظر بگیریم برای بافتمون، یه گل اضافه تر بهمون میده. اگر 7 تا زنجیره از این قسمت رو در نظر گرفته باشین، پس 7 تا زنجیره اضافه تر به مجموع زنجیرها اضافه میکنین و این قسمت رو گلبرگ ها رو اضافه میکنین. برای من در حد همین 5 تا کافیه. حالا میگم این بستگی به اندازه میزتون داره، ولی اگر بخواین کار رو بزرگتر ببافیم باید به این صورت اضافه کنید. و حالا از قسمت شروع کار یه تعداد زنجیره بزنید که لازم نباشه اگر یه وقت کارتون کوچیک بود بشکافین کلا زنجیره ها رو اضافه کنید. یک تعداد زنجیره میزنید، اگر زنجیره هاتون اضافه بود بعد از این قسمت میتونید کار رو بشکافید. این بهترین روش هست. حالا از این قسمت زنجیره های اضافه رو میتونید بشکافین. اگر اضافه بود برای ادامه بافت رجه برگشت، دقت کنید از اینجا 12 تا زنجیره میزنید. حالا این تو رجه اول این تعداد گل ها رو به دست آوردین، میخواین رجه بعد رو ببافین. 12 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. کار رو به این صورت میچرخونید. از این 3 تا پایه‌ای که کنار هم دارین روی پایه وسط، یعنی اینجا گلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرین و یک پایه کوتاه این قسمت میبافین. خب برای این قسمت 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. یک پایه دوبل روی پایه دوبل رجه قبل میبافیم. دوباره نخ رو دور قلاب میندازیم و یک پایه دوبل دوباره همینجا میبافیم. دوباره 7 زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 روی این گلی که اینجا داریم روی پایه وسط. ببینید از این قسمت بالا ما 3 تا پایه کنار هم داریم روی پایه وسط، یعنی اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره 7 زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7. دو بار نخ رو دور قلاب میندازیم روی پایه دوبل رج قبلمون، یعنی اینجا دوباره پایه دوبلمون رو تکرار میکنیم. رج برگشت به این صورت هست که کلا توی همه رج ها بافت ما ثابته این قسمت. حالا اینجا یه نکته رو بهتون بگم، این 7 زنجیره‌ای که ما اینجا میزنیم اصلا ربطی به این نداره که ما از این قسمت 7 زنجیره زده باشیم رها کرده باشیم یا 5 تا. این قسمت رو توضیح دادم به چه صورته. توی این رج، یعنی رج برگشت دوم و بعد رج‌های بعدی که کار رو می‌خوایم برگردونیم و ببافیم، این 7 تا ثابته دیگه، نباید تبدیلش کنین به 5 تا. حالا فرقی نمی‌کنه از این قسمت 5 تا خونه رها کرده باشین یا 7. خب این رج رو پس به این صورت کاملش می‌کنیم. به انتهای رج که رسیدین، آخرین گلبرگ رو که می‌خواین تکمیل کنین 7 زنجیره رو میزنین روی پایه وسط
پایه رو باید ببافین، پایه کوتاه رو. حالا اینجا رو دقت کنید، 7 زنجیره 1 2 3 4 5 6 7. 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم، پایه دوبل رو ببینید کجا باید ببافین، ما بین این دوتا پایه، یعنی اینجا. این پایه دوبل آخر رو از این قسمت باید ببافین. 1 2 3. ببینید کنار یک کار باید صاف بشه. حالا ما کار رو بخار میدیم، خب قطعا کارمون تمیزتر میشه. دوباره میخوایم این گلبرگ ها رو تکرار کنیم. ببینید به چه صورتی ما باید این قسمت رو ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره ما میزنیم. 5 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3 4 5. حالا کار رو میچرخونیم. دقت کنید اینجا وسط گلبرگ های رج قبل 3 تا ما یه دونه پایه کوتاه بافتیم. کار رو از همینجا شروع میکنیم. قلاب رو وارد بافت میکنیم، نخ رو از این زیر رد میکنیم. حالا دوتا دوتا نخ های روی قلاب رو یکی میکنیم، یعنی دقیق تکرار گلبرگ های رج اول هست. 1 زنجیره میزنیم، 4 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3 4. این دوتا رشته نخ رو از اینجا میگیریم و میبافیم. 1 2 3 4 5. 1 زنجیره، 3 بار نخ دور قلاب، این دوتا پایه رو میبافیم. 1 2 3 4. 1 زنجیره، 2 بار نخ دور قلاب، این دوتا پایه رو میبافیم. 1 زنجیره، 1 بار نخ دور قلاب و پایه از اینجا بافته میشه. خب این یک ردیف گلبرگ کامل شد. برای ردیف دیگه 1 زنجیره میزنیم، از همینجا کار رو شروع میکنیم. 1 پایه از این قسمت میبافیم که میشه 3 تا پایه کنار هم که توی رج و بر روی پایه وسط دوباره پایه کوتاه میزنیم. 1 زنجیره، 2 بار نخ دور قلاب، کنار این پایه باید پایمون رو ببافیم. 1 2 3. 1 زنجیره، 3 بار نخ دور قلاب، اینجا بافته میشه، یعنی خونه مرحله به مرحله میایم پایین. 1 2 3 4. 1 زنجیره، 4 بار نخ دور قلاب، آخرین پایه رو هم از اینجا میبافیم. 1 2 3 4 5. هیچ زنجیره‌ای برای این قسمت ها ما نمیزنیم، میایم روی پایه دوبل رج قبل دوباره پایه دوبل میبافیم. 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم و از اینجا، یعنی روی پایه دوبل رج قبل دوباره پایه دوبل رو تکرار میکنیم. هیچ زنجیره دیگه ما از اینجا نمیزنیم، فقط 5 بار نخ رو دور قلاب میندازیم و روی این پایه کوتاهی که از این وسط داشتیم این بافت گلبرگ رو دوباره تکرار میکنیم. ببینید گلبرگ های ما روی گلبرگ های رج قبل بافته میشن، پایه دوبل ها روی پایه های دوبل رج قبل. این رج رو به این صورت کامل میکنید. رج برگشت رو که میخوایم ببافین مثل اینجا که توضیح دادم 12 تا زنجیره باید بزنید. اینجا روی این پایه‌تون رو میبافین، پایه کوتاه 7 تا زنجیره میزنین روی پایه دوبل 7 تا زنجیره روی این قسمت وسط پایه کوتاه. به همین صورت ما میبافیم. کل بافت این رومیزی به همین صورت هست، رفت و برگشت بافته میشه. رج رفت که ما گلبرگ ها رو میبافیم، رج برگشت که این قسمت ها هست. حالا این رو تا اون اندازه‌ای که مد نظرتون هست ببافین تا نحوه بخار زدن به بافت و بافت منگوله ها رو بهتون آموزش بدم. برای سوزن کشی کار ما یک متکا یا بالشتی زیر کارمون قرار میدیم، یک ملافه سفیدی روش پهن میکنیم و از این قسمت باید سوزن رو، این سوزن هایی که به این صورت هست روی بافت قرار بدیم، بعد با اتو روش بخار بزنیم. ببینید از این قسمت گوشه از این پایه‌های زنجیرهایی که ما از اینجا داریم سوزن رو وارد زنجیره میکنیم و وارد متکا. بعد به همین صورت قسمت به قسمت باید این کار رو انجام بدیم که اینجا کاملا صاف بشه به این صورت. خب این قسمت ها رو کامل ما روی بالشت یا زیر کارمون فیکسش میکنیم. خب ببینید من یه قسمت هایی رو روی زیر کارم فیکس کردم با سوزن، کاملا کشیدم که این بافتم کاملا آزاد بشه. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین باید اتو رو نزدیک بافت بیارین، به بافت نچسبونین، نزدیک بافت میارین و دکمه بخار رو میزنید. به این صورت دور تا دور کار رو بخار میدید. چند بار باید این کار رو تکرار کنید که
بافتتون کاملا باز بشه. این میشه نحوه بخار دادن کار به این صورت. بعد که این کار رو انجام دادین باید صبر کنید، یه 5-6 دقیقه صبر میکنید. وقتی که خنک شد سوزن رو باز میکنید. بعد مابقی قسمت های رانر رو هم به این صورت سوزن کشیش رو انجام میدین و بخار میزنید. خب الان رومیزی ما تکمیل شده، فقط مونده وصل کردن این منگوله ها. ببینید برای درست کردن این منگوله ها، حالا اگر بخوایم پرتر بشه یا کمتر بشه باید نخ رو دور دستتون بپیچید. این نخ رو بلند بردارین. خب حالا من تا 15 مرحله نخ رو دور دستم به این صورت میپیچم. 1 2 3 4. اصلا فرقی هم نمیکنه که بخواد مرتب باشه یا نه، چون ما بعدن این رو با دست میتونیم مرتبش کنیم. خب چند مرحله نخ رو دور دست به این صورت ما میپیچیم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و این هم 15. خب اینجا دقت کنید نخ رو قیچی میکنید. این نخ رو از این قسمت قیچی کنید. حالا 2 تا رشته نخ بلندتر از اینجا قیچی کنید، آماده باشه. نگاه کنید خیلی بلند هم نه. 1 و 2. خب یه رشته نخ رو از اینجا ما بر می‌داریم. ببینید به این صورت از زیر کل نخ‌ها رد می‌کنیم و اینجا نخ‌ها رو از داخل دستمون آزادش می‌کنیم. یک گره اینجا می‌زنیم که نخ‌ها سفت بشه. به این صورت 1 و این هم 2 بار گره بزنید کافیه. خب این نخ‌هایی که ما گره زدیم اضافه هاش هم میاد اینجا روی این قسمت. حالا اینجا رو دقت کنید، این یه رشته نخ رو بردارین و به این صورت دور این قسمت بپیچید. تا چند مرحله این قسمت رو بپیچید. حالا این 2 طرف رو به هم گره بزنید به این صورت 1 و این هم 2 بار. این گره رو سفت بزنید که باز نشه. خب حالا این نخ رو قیچی میکنید که یک مقدار کوتاه‌تر بشه. بعد این نخ‌ها رو باید باز کنید از هم. ببینید به این صورت قیچی رو وارد نخ‌ها کنید، این نخ‌ها رو باز کنید به این صورت. خب با دست حالا اینجا رو مرتب میکنیم و اضافه های نخ رو به این صورت قیچی میزنیم که این منگولمون یک دست بشه. حالا یک نمونه رو که آماده کردین، بقیه رو هم که میخواین آماده کنین بذارین کنار این و با توجه به اندازه این بقیه رو هم آماده کنید. الان من این رو اندازه بزنم، اگه درست بود بقیهش رو درست کنم. الان این یک کمی نسبت به این بلندتره، پس من اضافه این رو هم قیچی میکنم که منگول ها یک اندازه در بیان. خب این الان درست. حالا برای وصل کردن اون حلقه‌ای که روی منگوله داریم، ببینید قلاب رو به این صورت وارد این رشته های نخ کنید. به این صورت یک تیکه نخ دوباره قیچی کنید. از اینجا این نخ رو به کمک قلاب رد کنید. خب این 2 تا رشته نخ رو به هم دیگه وصل کنید به این صورت. بعد این 2 سر این 2 تا نخ رو بپیچین به هم که یک کمی نازک‌تر بشه. بعد داخل سوراخ این مهره ها کنید. حالا این رو به کمک یک قلاب کوچیک‌تر هم میتونید از داخل این ردش کنید. خب بعد از اینکه این کار رو انجام دادین، ببینید از این قسمت گلبرگ ها روی گلبرگ سوم از اینجا ما قلاب رو وارد بافت میکنیم. یک رشته نخ رو از این مهره میگیریم به این صورت. حالا این رو روی بافتمون دوباره گره میزنیم. 1-2 بار گره سفت بزنید که این کاملا روی رومیزیمون فیکس بشه به این صورت. خب حالا اضافه نخ رو قیچی کنید. یک بار دیگه نخ رو دوباره از این زیر رد کنید. یک گره دیگه اینجا بزنید که این کاملا سفت بشه. بعد اضافه های نختون رو قیچی کنید.
این هم میشه نحوه وصل کردن این منگوله ها به رومیزیمون. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. منتظر نمونه بافت‌های قشنگتون هستم. اگر سوالی دارین میتونید تو قسمت کامنت ها بپرسین، من حتما جواب میدم. ممنون میشم که این پست رو لایک کنید که به افراد بیشتری نشون داده بشه آموزش ها و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش های بیشترمون سابسکرایب کنید.